فرق مارجین کراس و ایزوله چی هستش و انتخاب اشتباه اونها چطور میتونه سرمایه‌مون رو توی معاملات فیوچرز از بین ببره. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید پدوی هستم و توی این ویدیو قرار هستش که در مورد تفاوت مارجین کراس و ایزوله توی معاملات فیوچرز بهتون توضیح بدم. همونجور که احتمالاً میدونید، ما زمانی که میخوایم معامله ای رو از نوع فیوچرز یا آتی توی صرافی ها باز بکنیم، لازم هستش که گزینه ای به اسم کراس یا ایزوله رو تو گزینه های مارجین خودمون یا سرمایه‌ای که دخیل میکنیم انتخاب بکنیم. خیلی از افرادی که ناآشنا به بازارهای مالی علل خصوص بازار کریپتو هستن، این گزینه رو میذارن روی حالت دیفالت باقی بمونه. دیفالتی که صرافی ها برای این موضوع در نظر میگیرن گزینه کراس هستش که این موضوع بیشتر برمیگرده به سوداوری که این موضوع میتونه براشون داشته باشه. حالا چه تفاوتی اصلا بین اینها وجود داره؟ فرض بکنید که من $1000 موجودی داخل قسمت فیوچرز صرافی خودم در حال حاضر دارم. با این $1000 10% اون که مبلغ $100 میشه میخوام وارد یه پوزیشن یا معامله بکنم. این $100 رو اگر شما در حالت کراس که همون حالت دیفالت صرافی هستش وارد معامله بکنی، یه سری مزایا براتون داره، یه سری معایب داره. مزیتش اینه که نقطه لیکویدیشن پرایس یا نقطه انحلال معاملتون خیلی با نقطه ورودیتون فاصله داره، به نفعتون هستش. ولی از اون طرف یه ریسک بزرگ رو داره برای شما ایجاد میکنه، ریسک از دست دادن $900 یا مابقی سرمایه‌ای که داخل قسمت فیوچرز دخیل کرده بودین. ولی اگر همین معامله خودتون رو از نوع ایزوله باز بکنی، فقط و فقط این $100 شما هستش که تو معرض خطر قرار میگیره. حالا چرا من هی مدام دارم از این عبارت استفاده میکنم؟ چرا هی میگم که تو معرض خطر قرار میگیره؟ شرایطی رو در نظر بگیرین که بازار هیجانی هستش، چه به سمت بالا چه به سمت پایین حرکت میکنه. اگر تجربه ترید کردن تو همچین شرایط و همچین تایم هایی رو توی بازارهای مالی داشته باشین، متوجه میشین که خیلی از افراد توی همچین مقاطعی لیکوید میشن، سرمایه خودشون رو از دست میدن. نه لزوما به خاطر اینکه استابلاس یا حد ضرر برای خودشون نذاشتن، به خاطر اینکه توی شرایط هیجانی مارکت احتمال اینکه تارگت یا استابلاس شما عمل بکنه خیلی احتمالش میادش پایین و اینجا جایی هستش که صرافی ها سود کلانی رو به دست میارن. حالا اگر شما معاملتون از نوع ایزوله باشه، ریسکی که اینجا متحمل شدین اینه که فقط $100، یعنی اون مبلغی که وارد پوزیشنتون کرده بودین، لیکوید میشه، از بین میره. اما زمانی که شما معاملتون از نوع کراس هستش، علاوه بر اون $100 که درگیر معامله کردین، مابقی موجودی و بالانسی که داخل قسمت فیوچرزتون دارین هم احتمال داره که از بین بره. چون زمانی که شرایط بازار هیجانی هستش، لورج یا اهرامی هم که شما استفاده کردین احتمال داره که بالا باشه. صرافی یه دفعه میاد از نقطه استاپ یا تارگت شما رد میشه، نقطه لیکوید شما درگیر میشه و کل موجودی و سرمایه‌ای که داخل حسابتون دارین رو ازتون میگیره و دستتون هم به هیچ جا بند نیست. خود من متاسفانه همچین تجربه تلخی رو سال 2022 توی صرافی کوکوین داشتم. اون تایم توی صرافی کوکوین ما قابلیتی نداشتیم که خیلی راحت بتونیم گزینه ایزوله یا کراس رو انتخاب بکنیم. الان توی اکثر صرافی‌ها این گزینه اون قسمت بالاشون وجود داره، خیلی راحت میتونیم روی گزینه کراس یا ایزوله بزنیم. ولی اون تایم به این خاطر که صرافی کوکوین بین ایرانی‌ها محبوبیت زیادی پیدا کرده بود، از طرف احراز هویت یا وریفای هم نمیخواست، من حدوداً مبلغ 45 تا 47 هزار دلار رو توی قسمت فیوچرز وارد کرده بودم. با این مبلغی که داشتم فکر میکنم حدود $10,000 رو درگیر 2 الی 3 تا پوزیشن معاملاتی کرده بودم. استاپ لاس یا همون حد ضرر و همینجور تارگت و تیپی خودم هم توی معاملات ست شده بود. از طرفی اونقدر که من وسواس دارم توی این شرایط، اومده بودم چند تا نقطه استاپ لاس هم برای معامله خودم تعیین کرده بودم که اگر حالا بازار هیجانی شد،
از نقطه استاپ اول من رد شد حداقل دومی رو فعال بکنه یا سومی رو بیاد فعالش بکنه. ولی متاسفانه به این خاطر که اون تایم شرایط بازار به شدت هیجانی بود، یک باره بازار ریختش به خاطر حالا شرایط اتفاقاتی که برای صرافی FTX رقم خورده بودش. در نهایت این موضوع منجر به این شدش که کل اون موجودی و بالانسی که من داخل قسمت فیوچرز صرافی کوکوین داشتم، یعنی مبلغ $47,000 رو از دست بدم، لیکوید بشم و فقط صرافی بسنده نکنه به اون مبلغ حدوداً $10,000 که درگیر پوزیشن و معامله خودم کرده بودم. حالا اگر هنوز نقطه لیکویدیشن پرایس و تفاوت این که توی حالت کراس و ایزوله چقدر میتونه این نقطه لیکوید براتون تفاوت ایجاد بکنه رو دقیق متوجه نشدین، بیاین روی تصویر که روی یه ماشین حساب این موضوع رو دقیق‌تر بهتون نشون بدم که مفهوم رو بهتر درک بکنین. ولی به شکل کلی اگر تا اینجای ویدیو بخوام یه توصیه مهم بهتون داشته باشم، اون توصیه اینه که تحت هیچ شرایطی روی حالت کراس بهتر هستش که سرمایه زیادی رو توی قسمت فیوچرز صرافی وارد نکنین که به یک بار ریسک از دست رفتن سرمایه رو بخواید به جون بخرین. میتونید اون مبلغ رو به قسمت اثبات صرافی انتقال بدین، اون مبلغی که برای فیوچرز در نظر دارین داخل قسمت فیوچرز بذارین و اگر هم میخواین به خاطر بحث نقطه لیکویدیشن پرایس از مارجین کراس استفاده بکنین، این حالا دیگه توجیه داره، منطقی هستش. این ماشین حساب صرافی بایننس هستش که میتونیم توی معاملات فیوچرز خودمون ازش استفاده بکنیم. صرافی دیگه هم گهگاه یه همچین ماشین حسابی دارن، ولی از اونجایی که صرافی بایننس بزرگترین صرافی مارکت به حساب میادش، من در حال حاضر این محاسبه رو بر اساس بیس صرافی بایننس براتون انجام میدم، ولی برای صرافی دیگه هم تفاوت خاصی نمیکنه. اگر دقت بکنین اینجا گزینه‌ای به اسم لیکویدیشن پرایس داره که ما میتونیم مارجین خودمون رو اینجا مشخص بکنیم که از نوع کراس هستش یا حالت ایزوله هستش. فرض بکنیم که من روی قیمت $100,000 میخوام روی بیت کوین پوزیشنی رو باز بکنم، کوانتیتی یا حجم معامله من هم 0.1 بیت کوین هستش، بالانس من هم اینجا $1,000. اگر من در این شرایط بخوام معامله ای رو باز بکنم، اگر دقت بکنین نقطه لیکوید من $90,000 هستش. حالا اگر بالانس یا موجودیم اینجا افزایش پیدا بکنه، مثلا به جای $1,000 $2,000 اینجا بالانس داشته باشم، میبینید که نقطه لیکوید من تغییر میکنه. دوباره اگر این عدد رو من تغییرش بدم، مثلا $5,000 کنم، میبینید که باز نقطه لیکوید من تغییر میکنه. حالا در حالتی که ما از مارجین ایزوله استفاده میکنیم، در واقع سرمایه‌ای که درگیر یه پوزیشن کردیم فقط همون مقداره هستش، دیگه تغییر خاصی براش اتفاق نمیفته. با همون عدد $100,000 با همون کوانتیتی 0.1 بیت کوین، اگر من این بار $1,000 رو درگیر معامله خودم کنم، نقطه لیکوید من اینجاست، دیگه تغییر نمیکنه، مگر اینکه مارجینم رو داخل اون معامله ایزوله بیشتر بکنم، به جای $100 بکنمش $200، بکنمش $300. این شکلی مگر اینکه معامله خودم رو مدیریت بکنم و تغییر بدم که بخواد نقطه لیکوید من تغییر بکنه. ولی در حالتی که شما معامله کراس دارین باز میکنین، مارجینتون در واقع از نوع کراس هستش، کل موجودی و بالانسی که توی قسمت فیوچرز دارین تو ریسک هستش، تو خطر هستش. از اونجایی که توی شرایط هیجانی مارکت خیلی از معامله‌گرها اصولا لیکوید میشن، خود من هم همچین تجربه ای رو توی سال 2022 با رقم تقریبا $47,000 داشتم، بهتون توصیه اکید میکنم که مبلغ اصلی خودتون رو توی قسمت فیوچرز وارد نکنید. اگر هم وارد میکنید به شکل معامله کراس معامله خودتون رو انجام ندید. درسته که خیلی جذاب، نقطه لیکوید ما رو فاصله میده، ولی از اون طرف ریسکش رو هم باید به جون بخرید. ریسک این که ممکنه کل این سرمایه شما از دست بره. امیدوارم از این نکته مهم نهایت استفاده رو بکنین و بتونین توی معاملات خودتون، علل خصوص معاملات فیوچرز، سودهای جذابی رو به دست بیارید.